داداش بهادر، این موتور مال کیه؟ برو گیتیو صدا کن بیاد. اتفاقی که نیفتاده. نه خیر، برو گیتیو صدا کن. باشه صداش میزنم. زن داداش، زن داداش. اومدی؟ بیا بریم. بجام. بیا دیگه. کجا؟ اول تو بیا بشین. درست نشستی؟ میخواستم یه خبری بهت بدم. چی؟ اول اینو بگو، از اینکه با هم سوار موتور شدی چه احساسی داری؟ بهادر بگو موضوع چیه؟ باشه حتما بهت میگم. چه عجله ایه؟ کم کم دارم نگران میشه.